خواهشاً سعی کن درک کنی دیگه. بابا تو همچین مشکل بزرگی رو درک نمی کنی؟ من اونجا کسی منتظرته. مریم تو این رستوران کار میکردم. این زندگی خودمه. اصلاً خوشم نمیاد کس دیگه ای توی زندگیم دخالت کنه. همونطور که تو چاره ای نداری منم چاره ای ندارم. تو این خونه نیستم الان. از چرا یه بهونه‌ای جور نمی‌کنی برگردی بری پیش پدر و مادرت؟ دخترها بعد از ازدواج باید خونه شوهر بمونن. همینجا وایسا. اینجا چرا وایستادیم جمال؟ اینجا خونه کسیه؟ این خونه هوری. این ویدیو رو لایک کنید، کانالمون رو سابسکرایب کنید تا از سریال های جدیدمون هم آگاه باشید.